از دعوای خونی و ناموسی سجاد شاهی و بالاخواه ممزی تا فوش ناموسی ایسین به این دو و برادران تی ام به علاوه درگیری ناموسی جناب آقای آرش سرطان با چرسی، ویس های پوری آدرویت و بقیه ماجرا، بریم که این رپ هواشی رو داشته باشیم. میگن یارو کفشش در اومده علی گرامی، کفشو گرفته دوب میزنه. بیای فوش ناموس بدی بعد بیای تهران بچرخی، من نکنمت. اصلا نمیشه. جواب اون فنا 30-40 نفری که داشتم میدیدن رو میخوای چی بدید یا ابوالفضل؟ حاجی یه جا خودتو دیدم موندی فکت رفت. کلات هم که اینجا کلات هم رفت پس مرکه. خلاصه منتظر ابلاغیه هستیم. شونی خونه تو نگاه کن. اومدم تو محلت. اومدی مفری کنی. دو نفری 20 تاتون رو زدیم. هر سری هم که یه نیو فیس میمون. از صورت علی گرامی چرا عکس نمیذاری؟ دیدی با شیشه میزنی با چماق نمیزنی نمیافتیم فرار کردی ها، ولی گرامی رو تو پاساژ گرفتم. از صورتش عکس بذار، چه خوشگل. چونی ها از 1000 کیلومتر هرتر اومدم تو شهرت، اومدم تو محلت با خایه ها بچه چونی با یه کپ. 20 نفری اومدی دیدی نمیتونی گویی بخوری، خودت بودی بچه محلات کیرم هم نخوردیم. چونی ها ما که آدم فیلم گرفتن نیستیم، خودمون اومده بودیم، آدم همون نیومده بودن. بعد چه چونی چونی من سر پاساژ خوش خارمانه از هم سهرابی که جفتم بود داشت میدیدتون. 2-3 نفری اومد این نیو فیس ها رو یکی یکی با هوک رد میکرد. بچه چونی تو شهرت گوخوری میکنین جنازه فلان، چونی اومدی بطری و زدی تو سر ما، دیدی نمیشکنه. کسخلن دور کسخلم مادر تو گاییدم. سکیوریتی یادش اقی علی گرامی بود. درو خدا نداری، درو خدا نداری. بچه چونی با تیپا میزدم تو سرت که اینور میخوردی تو میله، اونور فیز میزد میخوردی تو میله. ما که چیزیمون نشد سر ما رو گنده اینجا می، ولی علی گرامی اگه تخ داره یه دونه ویدیو بذار از سر طرف حاجی جنان چطوره؟ مادرت رو گیدم من به تو سوخ میدم. 2 نفری 40 تاتون رو زدیم. مردمی که تو سوشال مدیا از تو کیرگوز میشنون هر چیزی باور میکنن، بذار اینم باور کنم. ولی بچه محلات دیدن دیگه چه جوری خوردی بابا. دیگه بیشتر از این که نهاری بس خود تو یه کلا از من زدی همه رو خبر کردی. خودمو میتونستی که نمیتونی خاک کنی چیکار میکردی بچه کیونی؟ مردمی که تو سوشال مدیا از تو کیرگوز میشنون هر چیزی باور میکنن، بذار اینم باور کنم. ولی بچه محلات دیدن دیگه چه جوری خوردی بابا. دیگه بیشتر از این که نهاری بچه کیونی. ما زنگ نزدیم مامور. اصلا مامور کجا بود؟ اونجا سکیوریتی پاساژ بود، تو پاساژ داشتم میزدمش وسط پله ها، وسط را پله ها. من چپ میزدم فیض راست میزد. دستاشو آورده بود با این علنگویی که گذاشته رو دستش آورده بود بالا، نزنید نزنید. به جان مادرم همه دیدن کسخل، بچه محلات دیدن دیگه کیر نگو. لایف بذار صورت تو ببینیم، ما که ساله میم. اینم کلات. چونی کلات هم میدم رفیقم برازن. فقط میخوام صورت تو ببینم، همین لایف. دندام سالمه، دندام سالمه، کس کشه بابا بود. کیری بچه سالمیم فقط دنده تو ببینم. فقط زدم دنده رو نکن چقر این برام بدنش بابا. چونی با اون 30 سر داد میزنم فرار میکردی. علی علی بلام کن، علی بلام کن، علی بلام. فرق من و شما اینه، دیدی ما خودمون دعوا میکنیم، شما بالاخا دارید، شما کونید، فهمیدی؟ حالا بگید بالاخاهاتون بیاد رانده بعد ایشالله. کسخل 10 تا 20 تا فن اونجا میبینید، معمول زنی نزن بیاد که میرفتی تو پاساجی ماساجی قایم میشدی. این علی گرامی خارکست های بیخایه سجاد ایسین وایسادم هاگی شیرم توسا میگیرم اتون کونی های بی وجود. اومدید مثلا مفت رفیقای منو ببرید کیر خوردید. خار توستان گلستان دنداتو یه چک ناموز کونی ها میگیرمتون، بد میگیرمت سجاد، بگیرمت کردمت، ببین بد میکنمت، یه طوری میکنمت تا عمداری یادت بمونه. خار کسته علی گرامی دنداش شکست ناموزت گایده است. این دفعه خونه میای بیرون کونی این ور اون ور تو قشنگ بپا، یه مفتی ازتون ببرم. وای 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 کسکشا رسان بغل منه سریع و سالم. چونی نمیتونید مفت رفیقای منو ببرید کسنه ها، خب ولی یه طوری مفتتو میبرم 3 روز خانوادت بگرم ببینن کجای خار. بی پلنه دنده رو چک کن کونی. شنیدم دنده تو خورد کردن کونی. از صورتت چرا میذاری؟ دندت بذار کسنه.
ولی من گیرت بیارم. وای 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 وای. اگه نشاشم رود فیلم نگیرم کسکشم. من که الان تو خیابونام پیتم خارکسته، تا صبحم شده میگردم پیدات میکنم، ولی فردا پس سر یه فیلمی ازت درم خایه کنی. یه طوری میگیرمت واسهت لالایی بخونن. بوی سرومت نمیکنم، شمارم هم داری، جامم بلدی چونی. هر موقع تو خودت دیدی لاتیفه کری خبری، اصلا تو لوک بده ما بیایم. خب خبری نیست، ما میایم. تو لوک بده فقط، اصلا نمیخواد تو بیای. تو بیا اینجا چونی، چرت تو اپات در میاره. تو بده ما بیایم. اوکی شمارمو که داری زنگ بزن، کال کن بگو کجای همدیگه رو ملاقات میکنیم چونی. ولی من مطمئنم تو مال این صحبتا نیستی، تو فقط صوتی. آمار تو از بچگی دارم چونی، حتی چون دادن مدرسه‌ت هم میدونم. خب چون یه کوچولو از حوصله خارج بود که ما بیام دونه دونه بگیم بذاریم، گذاشتیم اتفاقات پشت هم دیدین. اما به شکل خلاصه چه اتفاقی افتاد؟ یهو دیدیم آقای سجاد شاهی با دستش که انگار آب انار ریخته بودن روش، اومد کلاه سیا رو داشت نشون میداد، میگفت کلات. یه جوری بود که انگار کلاه رو برش بود در رفته بود. سیام همینا میگفت کلاه ورشین در رفتین، مثل اینکه کفشاش هم ورشی بودن سر کفشش هم دعوا بود. یکی میگفت آقا من میخواستم کفش اینا، چرا یه لنگشو شوت کردین؟ اومد میگفت خونت هم اینجاست شغال. بعد سیام اومد وایس گذاشت گفت ما که دنداتو شیکوندیم. بعد اینا اومدن دیدن زدن دندا، گفتن سالمه. ولی خب خیلی عجیب بود، ما نفهمیدیم آخر کی کیو زد. ولی به نظر میومد دعوای خیلی دعوای سطحی بود، یه مثل اینکه 15 20 ثانیه 30 ثانیه همو دیده بودن، یه چارت چکمک و اینا تموم شده بود رفته بود. یه کوچولو از صداها و اون لرزش صدایی که تو صدای علی گرامی و جناب آقای سجاد شاهی بود که به نظر میاد حالا به هر حال رفته بود بالا تپش قلبه و اینها، و از اونورم که سیا عکسی از خودش نشون نداد، بعدن یه عکس ازش در اومد که نشون میداد چشش پف کرده و اینا، در کل به نظرم خیلی دعوای زیادی نبوده. حالا صرفا همو دیدن یه چارت چک، یعنی خیلی اینجوری که بگیم خیلی بعد همو زدن نبوده داستان به نظر میاد. چرا؟ چون که تیم سجاد چاینا زده بودن و رفته بودن واسه اینکه بزنن، مطمئن باشید که دوربین کاشته بودن و فیلمش واضح بود و میدیدیم کامل، مثلا همین که سری کلاهو نشون دادن و اینها. و اگر سیاینا زده بودن الان هلفتونی بود. چرا؟ چون میدونیم دیگه سجاد شاهی بخوره شکایت میکنه، یا باید بزنه یا شکایت میکنه، که ما اینو توی برنامه قبلی گفتیم. گفتین کجا میدونی اینا؟ دیروز یکی از شکایت هایی که کرده بود و یکی لو داد که برمیگرده به 99. یکی دیگه هم هست که اونم حالا هر وقت لو بره یکی بذاره دیگه میبینید دیگه. خلاصه من فکر می‌کنم خیلی خبری نبوده اینجوری که بگیم واو خیلی بد همو زدن، یکی دستش افتاده، یکی زانوش تیر خورده، اینا نه، از این اتفاقا نبوده. در کلم ایرانه دیگه، ایرانه. بعدش هم آقای ایسین اومد، بالاخواه بالاخواه ممزی در اومد و داشت به شماره‌های قدیمی علی گرامی و سجاد چایی زنگ می‌زد، میگفت بیخای آچاری جواب نمیدین روشن، یعنی تو نمیدونی شماره‌ها قدیمی بودن، نمیدونم. بعدش هم اومد با چنل فیک علی گرامی دعوا شد. چنل فیک علی گرامی هی می اومد یه چیزی مینوشت، ایسین جواب میداد، وقت میداد، میگفت 24 ساعت وقت داری این کارو کنی اون کارو کنی. شما که میگی من لوک پیدا میکنم، این کارو میکنم، پیدات میکنم، میگیرمت، نمیتونی یک استعلام بگیری ببینی چنل ایشون چیه؟ عجیبه. خلاصه اینجوری یه سودی هم واسه علی گرامی داشت، 9K ممبر گرفت چنل اصلیش و چنل فیکر رو خیلیا شناختن. اینجوری بود. بعد یهو حسین تیم اومد وسط، گفت آقا این شکایت رو ما کرده بودیم، انقدر از این بالا نرید، نکنید بالا نرید و اینا. بعد گفت نمیخوام اسم برم امتیاز شه. بعدم جناب آقای ایسین اومد دوباره فوش داد، گفت 400 دادی به هیپاپولوژیست برای فید، ما 200 میگیریم اسم تو بیاریم، تو دخالت نکنه اینها. بعد حسام تیم داداش کوچیکه حسین تیم سوار ماشین شد، لایو گذاشت دارم میام بگیرمت با سرعت 110. چونی تو اینی بابا سوراخ چون، فازشون اگه کسکشه یه متری کیرمو میبندم دور گردنت، کسکش تو کجایی؟ کسکش با سرعت 110 تا دارم میام سراغت چونی. ولی نگرفت، یعنی اتفاقی نیفتاد. حس میکنم داشته با 110 تا میرفته، یه دوست دختر زنگ زد گفت خونه خالیه، 130 تا دور زد رفت، اتفاقی نیفتاد. اینجوری بود که میام میگیرمت، یهو نمیدونم برگشتی، آدز دیگه بزنم نمیرسه. خلاصه آقای سرطان هم که 2 روزه گرفته روی چرسی و خانوادهش و خانومش. داداش پیر مسیری به قول خودت، چیکار بزنه مردم داری؟ حالا هر اتفاقی هم افتاده چه ربطی اصلا؟ چه جوری حالا آقای سرطان در حالی که تو خونه نشسته بود فوتبال میدید لوک میداد، میگفت بیاین چرا نیومدین، بگو ساعت 1 بیاین فلانجا اختیاریه ما اونجاییم. چرسی و ویناک رفتن با شروارک، ولی سرطان دیرتر رفت. حالا یه نکته جالبی بود، یکی این ادمینای یکی از به درد نخورترین چنل های تلگرام رفته بود اونجا تولید محتوا کنه، مفریو ببین
آرش سرطان دید دیگه کسی نیست، ترسی اینا، اینو زد. ویدیوشو نمیتونم بذارم به خاطر حالا اون خوشونتی که داره اینا. بعد این بابا اومده بود تو تلگرامش فوش میداد به سرطان. خب اونجا بودی خوردی که اصلا چی خوب زدی ولی اون آقای سرطان. بعدش هم آقای سرطان لایو گذاشت، ما هم رفتیم اینو الان تو لایو چه اتفاق میفته، چی میخوام بگن اینا. آقای سرطان ما گفت بیا مصاحبه کنیم، حالا تو کامنت ها بنویسید مصاحبه بگیریم یا نگیریم، مصاحبه کنیم. ولی از پیر مسیر که بزرگتر از همه اینا هم هست، واقعا زشته این رفتاره. یعنی شما باید الگو باشی دیگه، باید تجربت رفته باشه بالا از این همه سال حواشی عجیبی که داشتی، تشم رفیق شدی با بعضیایی که 15 سال حاشیه داشتی. قشنگ نیست، واقعا قشنگ نیست تو این سن و اینا. خلاصه آقای پوری آدرویت بعد از این خوشحالیای گلی که میکرد، همه انتظار داشتن بیاد فوش بده و اینها، اومد یه سری وایس گذاشت و اعلام میکرد که جناب آقای چرسی با سرطان دعواش شده، ایشون آنفالو کرده و میگفت حتی من گفتم بیا تو چه قرمود، نیومد، گفت نمیام، من بعدی ازش ندیدم، خودم هم بعد اینش پیام دادم. شب با یکی دیگه قرار دعوا گوشه رفته دور زده ساک ساک کرده رفت، حالا نمیدونم چیکار کرده چیکار نکرده. آرش سرطان گرفته ادمین یه گروه کیری و پسیکوش کرده اونجا، بعد چرسی همین بر میاد منو آنفالو میکنه. داداش برادر قربون اون شکل ماهت بشم، قربون اون جلو بازوات بشم، تو میخواستی یه جا دیگه حاضر بشی نشدی، یکی دیگه بهت فوش ناموسی میده، یکی دیگه داره بالا پایینت میکنه، یکی دیگه چک خورده جای تو، تو چرا دیگه از دست ما ناراحت میشی دم میکنی؟ زشته بابا، ما ده بار رفتیم جنوب، بندریا خیلی مشیان، اصلا این فازا نرن، من نمیدونم تو متعهلم شدی. زشته این بچه بازی خدا وکیلی، زشته، به خودت هم دایرکت دادم ولی جواب ندادی، خیته به چسب زندگی تموم. بعد رپ فارسی میگی که مثلا یه ذره اوج پیدا میکنه و حال میشه، زمانی که این منیجر الکیایی که هیچ کاری نمیکنن فقط خار کسا میرن حرف میزنن این بر اون بر، اونا اصلا بگاه برن به مولا، این منیجر الکی ها بگاه برن، اصلا کلن کیرتون هم دستشون ندید، کلن رپ فارسی درست میشه. میبینی دوتا آرتیست اصلا با هم مشکل ندارن، با هم دارن صحبت خوبشون رو میکنن، احترام میذارن. اینی اصلا چرت کیونی یارو میاد میگه چون چی به من فوش داده، تو هم الان داری با من بستنی میخوری دیگه، دم سوپرمارکت داشی میخواییم بریم با هم قراشی غذا بزنیم، داشی نون و نمک میشه دیگه، بزن آدروی تو هم فالو کن. بابا کسخولی ده، به اول فصل خیلی پلشی ناموس زهره، اصلا هر مدلی میندازم رومیز تاس گرفتم دستم، هی میریزم رومیز پلش میاد، هی میریزم رومیز پلش میاد. نکنید بابا، میگم تویی که متعهل شدی بچسب به زندگیت، کسخل دست زن تو بگی برو یه جا بشین زندگی تو بکن، نه یه قاطی این بازی های کسشر که یکی هم ورداره فش ناموسی بکشی. من اصلا مخالف این داستانم، اصلا فشموشو نیستم، درست خودم کیری بد دهنم، اگه خودم هم به یکی یه چیزی بگم تو خودم میبینم میگم، ولی نیستم کلن اینجوری زن و بچه و فیلان و بسار فله، ولی به چسبید زندگیتون رو بکنید، دارم نصیحتتون میکنم، من حداقل 4 سال 5 سال 6 سال 10 سال ازتون بزرگترم، دارم نصیحتتون میکنم آقا سر تو بنده پایین زندگی تو کن. بعد یارو به من مثلا یهو میاد لاولا این دعوا پیام میده آدروی تو کجایی، تو هم بیا برو نمیدونم اختیاریه، اون یکی میگه بیا برو بیختیاریه، نمیدونم بیختیواریه کجا برو. بابا مگه بیکارم من آخه، کسخلم مگه من، اگه تو سن 31 سالگی قرار باشه با یه ست شلوارکی و اسکل بازی و یه نه جوینت تو ماشین بچرخونیم، با یه 207 206 تو صد رو بالا پایین کنم و نمیدونم برم این ور برم اون ور، باختم زندگیمو داداش. تو سن 31 سالگی اگه 31 سالگی اگه قرار باشه هنوز این کارا رو بکنم، من باختم این زندگیو. دور دور همین بچه مچه هاستین کوچولو موچولا تو خیابون میچرخن دیگه، بعدش هم من به امام حسین اگه شلوارک بپوشم تو محلمون چونم میذارم. من نمیدونم اینا چجوری با شلوارک میرن دعوا میکنن، سر قرار دعوا میرن لایو میگیرن فلان میکنن، ولی در کل کاری ندارم، دارم میگم آقا من تو خونه زندگیمم، تو خونه زندگیامم، هر وقتم یه جام، یه بار شمالم یه بار تهرانم یه بار اینورم یه بار اونورم، حالا بیام مثلا دعوا میشه پاشم هلک هلک برم وایسم اونجا فیلم بگیرم، فیلم یه مش بچه گوزو رو بگیرم، آخه من بیکارم، من اگه بخوام هر جایی هی بخوام زارت حضور پیدا بکنم باختم، این 31 سالو باختم، من علافم مایه بیکارم مایه، من آخه چیرم تو دهنتون بده. به قرآن داشتم با شهیدی صحبت میکردم، بهش میگم
شیدی ساعت 4 بود واسم 3-4 تا از همین کسچرهای فرستاد که مثلا ببین فلانی داره گوه میخوره اینا. مثلا گفتم بابا شیدی ساعت چند؟ 3. گفتم صبح بعد ساعت چند کارخونه رو باز کنی؟ گفت ساعت 7. گفتم بابا برو سر کارت، برو بخواب، پول اون وره، برو بذار ما هم بخوابیم حاجی، صبح بعد بریم سر ساختمون ببینیم کارگرا کار میکنن یا نه، بذار بخوابیم بابا ناموسم. شما حاجی من یه نصیحت همه رو میکنم، یعنی همه کوچیک همتونم، یعنی دارم ریز و درشت رو نصیحت میکنم خاک پای همتونم. حاجی مهم اون پول در آوردن است. یعنی یارو ببخشید یکی میره کس میده پول در میاره زندگیشو میسازه، یکی میره کارگری میکنه پول در میاره، یکی ساختمون میسازه، یکی حمالی میکنه، یکی طلا میفروشه، هر کی یکا، مهم اون پول در آوردن است. پول رو در بیارید، بابا گوخوری و ولش کنید، اون پول رو در بیارید بشاشید تو بقیه چیزا بره. این که نمیدونم بیای کسشه رو تحصیب یه سری کسشه رو بکشی، اصلا هیچ جای دنیا جات نیست به مولا. یارو میگه تو تا وقتی که تحصیب خودتو نکشی رو خود ارزش قائل نشی آخه چی کار میخوای بکنی؟ کونی تا آخر عمرت میخوای خایمالی مثلا یه نفر رو بکنی؟ رو خودت کار کن آجی، رو خودت تمرکز کن. حالا نکته این داستان پوری آدروید کجاست؟ تحول پوری آدروید تو این یک ماه گذشته واقعا دمش گرم، یعنی میبینم اینجوری عوض شد. پوری آدروید که هرچی میشد سری گوشی رو در میآورد فاش خوار و مادر، الان مثل گنگستر پیر نصیحت میکنه و قبول داره که اگه هی بخواد بره دنبال این و اونو از این کارا باخت داده. اینو دوست داشتم. نکته مثبت این بازی این بود که تو این یک ماه پوری آدروید انقدر عوض شده، دمش گرم. بعدش هم که صبح شد آقای سجادچای اومد گفت فیستام درد میکنه. نم جالبه، نمیدونم چرا درد میکنه. مشت بزنی زده باشی، خوب زده باشی درد میگیره دیگه. البته اگه مشت زن باشی و زیاد دوا کرده باشی عادت داری درد نمیگیره، ولی اگه تازه داری مشت میزنی و اینها خیلی مشت نزدی درد میگیره، این اصلا طبیعیه، اتفاقی که میفته. بعدش هم آقای پوبون اومد یه همچین متنی زد توی تلگرامش، نوشت که دعواهای بین آرتیستا باقی نمیمونه، دوستاتونو قاطی نکنید، برید فایت کنید، همو بزنید. سجادچای هم گفت فقط اگه پول باشه. دیدگاه درستیه از سمت آقای پوبون، خیلی هم درسته و خیلی هم میتونه باعث درآمدزایی بشه و یه جوی بده. حداقل بیاین تو چارچوب همو بزنین که خیالتون هم راحت بشه، کسی دستش نمیفته، زانوش تیر نمیخوره دیگه، گوشش مثلا نمیفته، خوش گردن من درست نمیکنه از این اتفاقا، خیلی طبیعی. و اگر واقعا این اتفاق هست و میخوام بیان، بنده همه کاراشو میکنم، از اسپانسر بگیر تا جا، هم توی ایران هم توی استانبول. استانبولیه بهتره چون تو ایران یه مامورینا میریزه دیگه، نمیشه خیلی به اون اعتماد کرد اینا. اگه کارای اونوریشو میتونید بکنید که کسی نهید که اونم هست، ولی کارای استانبولشو و حتی عمان و دبی اونا رو صد نمیتونم بگم، ولی استانبول میتونم صد بهتون بگم که میتونم کاراشو بکنم. فقط اگر رقم معقوله، یهو نه رقمای عجیب غریب بگید چون نمیخواین اتفاق بیفته، بیان یه رقم عجیب غریب بگید که در حد رپ آمریکا و اینور اونور، در حد ایران نیست، مثلا 100,000 دلار اینا، اتفاق نمیفته، ولی با چند ده هزار دلار میشه درش آورد و رقمیه که از خیلی از استریم سالانه خیلی از آرتیستا بیشتره، میشه کاراشو کرد. و اگر پای بودید شماره تلفن من 912-3-9 شوخی میکنم، ولی اگه پای بودید واقعا من میتونم کاراشو بکنم، بچینیم، خیلی هم باحال، یه جوی هم به رپ فارسی میده. خلاصه اگر پایش هستین واقعا کاراش با من، از اسپانسر و همه چی. این از این، نظر شما چیه؟ به نظرتون اصلا این اتفاقا خوبه واسه رپ فارسی؟ خوب نیست؟ ما دیگه راجع به این داستانا هزار بار صحبت کردیم دیگه، ولی نظر شما چیه و طرفدار کدوم آرتیستید و آیا دوست دارید رپرها برن توی رینگ؟ و اگر همچین اتفاقی بیفته بلیت میخرید که برید ببینید؟ بنویسید حتما اینو. دمتون گرم، مرسی که تا این لحظه ویدیو رو تماشا کردید. امیدوارم حالتون همیشه توپ خوب عالی و بمب باشه. سی و سلام.